یکی از بازیایی که پتانسیل اینو داره تا از آدما یه بازیگر درجه 1 بسازه. البته منظورم بازیگر تئاتر و سینما نیست، تا بازیگری که بتونه نقش بهروز خالیبند رو تو زندگی واقعی پیاده کنه. دقیقاً درست شنیدی. همه یعنی خوندی ادبیاتو واردترم، فیزیکم میزونم. بگو بدین زور و زر دنیا چو بی عقلا نشو قراره. معلومه که نشو قراره که در دنیا چی؟ در این درس ارس. گل یا پوچ یک از بازیاییه که باید خیلی محافظه‌کارانه حقیقت رو پنهون کنی. این بازی با زجر دهه 60 و 70 تموم میشد. فکر کن 50 60 سری بازی کردی، یه دونه هم درست نگفتی. آخه مگه میشه یه بازی که شانس برنده شدن توش 50 50 باشه بیشتر از 60 بار بدون برد ببازی؟ سلام ارادت، من داریام. این دفعه اومدم بد جوری راستشو بگم. به داریا فکت خیلی خوش اومدی. بازی گل یا پوچ یک از بازی‌های سنتی ایرانه که در عین سادگی کلی مفاهیم فلسفی و روانشناختی تو خودش جا داده. این بازی فقط قایم کردن یه جسم کوچیک تو دست نیستا. در واقع گل یا پوچ بازتابی از اعتماد و فریب و تحلیل ذهنی و تصمیم گیری تو شرایط مبهمه. این بازی هم میتونه 2 نفر شرکت کننده داشته باشه، هم میتونه از 2 تا گروه 3 یا 4 نفره که در مجموع 6 و 8 نفر میشن تشکیل بشه. که فلسفه این بازی رو تو این ویدیو میخوام برای گل یا پوچ 2 نفره بگم. تو این بازی جسم کوچیکی که به اسم گل شناخته میشه تو یکی از دستای شرکت کننده اول به حالت مشت کردن پنهون میشه و شرکت کننده دوم باید حدس بزنه که گل تو کدوم دسته. اینجا نفر دوم با تحلیل زبان بدن نفر اول و حدس و گمان خودش میتونه یک از 2 تا دست نفر اول رو انتخاب کنه. این یعنی نفر دوم باید مو رو از ماست بکشه بیرون. حالا تو فکر میکنی گل تو کدوم دسته؟ آخر ویدیو میتونی ببینی حدست درست بوده یا نه. تو این بازی نفر اولم باید هر کاری از دستش برمیاد انجام بده تا حریف رو به درستی گمراه کنه، وگرنه اگه حریف دستی که گل توشه و بتونه درست انتخاب کنه جاها عوض میشه. واسه همینه که میگم این بازی بازیگرای خوبی میسازه، چون این بازی تمرینیه واسه دروغگویی بدون لو رفتن و تحلیل نگاه و رفتار آدما و حتی تصمیم گیری تو شرایط پر از ابهام و استرس. به نظر خودم این مورد آخر دیگه خیلی پیچیده است، چون وقتی هیچ اطلاعات قطعی و کاملی نداری تمام تصمیم گیریات بر اساس حدس و تجربه میشه و خیلی شبیه تصمیم هاییه که تو شرایط حساس دنیای واقعی باید بگیری. این بازی هم مثل زندگی بازی تکرار و تجربه است، چون با هر دور بازی نفر دوم که باید حدس بزنه گل تو کدوم دست نفر اوله باهوشتر میشه و نفر اول محتاط‌تر. یعنی هر تکرار باعث کسب تجربه میشه. باید بدونی که ذهن انسان سریع یاد میگیره و الگو میسازه. این بازی هم به نوعی تجربه از شکست رو داره بهت یاد میده، همون اتفاقی که تو دنیای واقعی بارها و بارها میفته. گل یا پوچ تو کشورهای دیگه هم نمونه مشابه داره که میخوام بهت بگم، اما قبل از اینکه برم سراغ بقیه کشورها، اگه تا اینجای ویدیو حال کردی لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر رو فراموش نکن که حمایتت باعث دلگرمی منه. دمت گرم. با اینکه گل یا پوچ یک از بازی‌های سنتی ایرانیه، اما تو خیلی از فرهنگ‌های دیگه هم نمونه مشابه داره که تو کشورهای غربی با اسم شل گیم یا فایندوال و یا تریک آپ گیم شناخته میشه. تفاوت این نمونه بازی با گل یا پوچ تو ابزارش تعریف میشه. این شکلی که نفر اول 3 تا لیوان یه شکلی که شفاف نباشه رو برعکس روی میز میذاره و یه شی ریز که معمولا یه توپ کوچیکه رو زیر یکی از این لیوانا میذاره و بعد از جابجا کردن سریع لیوانا از نفر دوم میخواد حدس بزنه که توپ زیر کدوم یک از این لیواناست. این بازی تو غرب حتی به عنوان تردسته شعبده بازا تو نمایش‌ها هم اجرا میشه. بازی شل گیم واسه امریکایی‌ها به قدری جذاب بود که به موبایل‌ها و کامپیوترهاشون هم راه پیدا کرد. چینی‌ها هم از این بازی بی بهره نبودن. تو چین گل یا پوچ به اسم کاینگ بی یعنی حدس بزن سکه کجاست معروفه و همونطور که از اسمش معلومه سکه نقش نخود و لوبیا و تاس و توپو بازی میکنه و بازی هم به 2 روش اجرا میشه. یا سکه توی یکی از 2 دست مخفی میشه، یا سکه زیر 3 تا کاسه یا 3 تا لیوان غیر شفاف و مشابه هم پنهان میشه. تو ژاپن هم گل یا پوچ به اسم دویچینی هایدره یعنی تو کدومه معروفه و عموما با بچه‌ها انجام میشه و یه آب نبات کوچیک رو تو یکی از دستاشون مخفی میکنن و اگه اون بچه بتونه درست حدس بزنه که آب نبات تو کدوم دسته میتونه آب نبات رو به عنوان جایزه برداره. اگرم نه که انقدر بازی میکنن تا بالاخره برنده بشه. اگرم نگرانی که اون بچه تو 15 سری بازی نتونه گل رو درست حدس بزنه، خیالت راحت، دیگه آب نبات رو بهش میدن.
گل یا پوچ تو کشورهای افریقایی هم مثل نیجریه و کنیا به اسم هیله و کلک دقیقاً مشابه شل گیم غربی ها انجام میشه. زبانشون سخت بود، لطفاً به ترجمه اسم بازی راضی باشید. از بس دور نشیم، منتها ابزاری که افریقایی‌ها تو بازی استفاده میکنن سنگ و 3 تا کاسه سفالی یا 3 تا پوسه نارگیله. از کشورهای دیگه که بگذریم، ایران تو این بازی سرآمد همه دنیاست، چون کلک‌هایی که ایرانی‌ها تو این بازی آوردن واسه خارجی‌ها قفله، کلیدش هم نیست. زمان ما بزرگترها گل رو نشون میدادن، بعد دستاشون رو میبردن پشتشون. بی‌انصافا گل پشتشون رو زمین میذاشتن جوری که واسه ما قابل دیدن نباشه. بعد جفت مشتاشون که خالی بود و جلو می آوردن و بعد همون دستی که ما انتخاب میکردیم و باز میکردن که بهمون بفهمونن حدسمون اشتباهه، گل توش نیست، و اصلا اون یکی دستشون که طبیعتا باید گل توش باشه رو باز نمیکردن چون اصلا گل توش نبود. این بازی با زجر دهه 60 و 70 تموم میشد. فکر کن 50 60 سری بازی کردی یه دونه هم درست نگفتی. خب اگه این کودک آزاری نیست پس چیه؟ حتما تو کامنت ها بهم بگو. خلاصه که این بازی حامل یه درس خیلی بزرگه، اونم یاد دادن تفکر، تحلیل و شک کردنه. راستی یه لحظه صبر کن تا ببینی حدسی که واسه گل یا پوچ اول ویدیو زدی درسته یا نه، اینم تو کامنت ها بهم بگو. آقا بریم. اینجا راستشو بهت میگم،